فی سنن الاقوال والافعال. این مجلد ششم اما در داخلش 11 و 12 منشورات محمد علی بیتون دارالکتب العلمیه 1424 2004 میلادی بیروت لبنان. جزء الثاني عشر صفحه 282 35944. اکل جارود عند عمر بن الخطاب. جارود نزد عمر بن الخطاب غذا خورد. فلما فرغ قال یا جاریه هلمی الدستار یعنی المندیل یمسح یده. وقتی که عمر غذای خود را تمام کرد، جارود گفت که به جاریه خود گفت، به کنیز خود گفت هلمی الدستار، زود بیار دستار را بیار، یعنی مندیل، مندیل یعنی دستمال بیار، یمسح یده که خلیفه دست خود پاک کند. فقال عمر امسح یدک باستک. است در زبان عربی نشیمنگاه را میگه دوستان عزیز. گفت دستمال چی میکنی؟ دستت بگیر در اون نشیمنگاه پاک بکن. دیگه دستمال چی رواجش کی آورده؟ بدعت، شرک. این از کرامات عمر و پاکی عمر.